دوستان عزیز السلام علیکم. درس امروزی ما بخش از درس گذشته یا ویدیوی گذشته ما simple future می باشد. در این ویدیو ما در مورد going to صحبت میکنیم و میبینیم که فرق بین will و going to چیست. Going to is used to reference an event that has already been planned. یعنی going to برای رویداد استفاده می شود که قبلا برنامه ریزی شده باشد. ما در درس قبلی خود یعنی simple future یادآور شده بودیم که وقتی ما درباره آینده گپ میزنیم از simple future و will استفاده میکنیم. هر دو کلمات یعنی going to و will برای آینده استفاده میشه دوستا، ولی اندک فرق بین شان موجود است. بیاین ببینیم که فرق بین will و going to چیست و ما چی وقت از going to و چی وقت از will استفاده میکنیم. وقتی ما در مورد یک چیز صحبت میکنیم که پیش از پیش برنامه ریزی شده، یعنی به انگلیسی برش میگن planned، در وقت ما در جمله از going to استفاده میکنیم. و وقتی unplanned باشه یعنی برنامه ریزی نشده باشه، در مورد از اون چیزی که ما گپ میزنیم یا سخن میگیم باز از will استفاده میکنیم. بعدن هیره در جملات واضح تر میسازیم. دوم وقتی که ما در مورد یک رویداد قطعی باشیم یعنی متیقن باشیم، به انگلیسی برش میگه certain، باز ما از going to استفاده میکنیم. و وقتی که uncertain باشیم یعنی متیقن نباشیم، نامعلوم باشه، باز از will استفاده میکنیم. سوم وقتی که در مورد چیزی که صحبت میکنیم پیش از پیش تصمیم گرفته باشیم یعنی already decided باشه، همچنان از going to استفاده میکنیم. و اگر در مورد چیزی که صحبت میکنیم دمو وقت تصمیم میگیریم یعنی یکایک تصمیم میگیریم just decided، امو وقت تصمیم گرفتیم، باز از will استفاده میکنیم. و همچنان going to certain ما یادآور شدیم و possible یا ممکن باشه که یک کار کنیم، در وقت هم از will استفاده میکنیم. یک رویداد دیگه می باشه دوستا که پیش بینی می باشه، prediction میگه. وقتی که ما prediction میکنیم در مورد یک چیز، مثلا میگیم it's going to rain tomorrow که فردا باران خواهد شد، میتوانیم going to یا از will یعنی در prediction ما میتونیم از will و همچنان از going to استفاده کنیم. طور مثال وقتی که نسبت آب و هوا را میگن یک پیش بینی می باشه در مورد آب و هوا، prediction می باشه، باز او وقت امکان داره از will و یا going to از هر دویش میشه استفاده کنیم. میریم و با بعض جملات امیر واضح میسازیم، یعنی planned باشه، unplanned باشه، certain باشه یا uncertain باشه. مثال هایش میتیم تا باشه که واضح تر شود. چند مثال داریم. مثال اول ماست I'm going to call him tomorrow. ای تصمیم گرفتگیست، planned است که او تصمیم داره که زنگ بزنه بر از او خاطر going to استفاده شده. ولی وقتی که ما کس را میگیم با او زنگ بزن، باز او تصمیم نداره، میگه خود درست است من برش زنگ میزنم. چی رقم میگیم okay I will call him. ای پلان نبود، تصمیم عاجل گرفت، اما دقیقه تصمیم گرفت که با او زنگ بزنه، باز will استفاده شد. جمله بعدی ما we are going to Spain next year یعنی من سال بعد به اسپانیا میروم. پیش از پیش پلان داره، متیقن است، از او خاطر going to استفاده شده. در جمله بعدی میبینیم we will probably go to Spain next year. probably خودش یک لغت متیقن نیست، امکان داره. probably امکان داره، از او خاطر will استفاده میکنیم. و مثال بعدی ما I'm going to celebrate my birthday this year. تصمیمش داره، تصمیم گرفته که امسال سالگرد خدا تجلیل کنه. ولی در جمله بعدی ما I think I will give a party on my birthday this year. در این جمله I think خودش فکر میکنه،
از او خاطر will استفاده شده. وقتی در یک رویداد متيقن نباشین یا تصمیم عاجل بگیرین باز will استفاده میکنین. مثال بعدی ما he is going to get the result tomorrow. He is going to get the result tomorrow. یعنی او صبح نتایج یا نتیجه خود میگیره. نتیجه امتحان باشه یا از هر چی که باشه نتیجه خود میگیره، متيقن است که صبح میگیرش، از او خاطر going to. و در مثال بعدی ما I believe I will not pass the test. I believe خودش امکان داشتن معنا میده. یعنی I believe من فکر میکنم، از او خاطر will متيقن بودن نیست، possible امکان داره، از او خاطر will استفاده میشه دوستا. و prediction خو میفهمیم دوستا که در prediction یا پیش بینی ما از going to و همچنان از will استفاده کرده میتونیم. دو کدام فرق نیست. میریم با چند جمله خانه خالی میپردازیم و میبینیم شما پیش خودتان جواب بدین، جمله را خوانده ببینین که آیا فرق بین going to و will فهمیدین یا خیر. I hope the patient will recover by tomorrow. I am going to cancel the contract next month. She is going to meet her friends at the park. I will not pass the test tomorrow. I have my driving license and I am going to buy a car. She will write the email after lunch.